بچه ها این پرچم ایران ماست، مظهر پایندگی ایمان ماست، دارد این پرچم نشانی از سپهر، این سرنگ آمیخته با جان ماست، سبز آن دارد نشان از خرمی، جنگل مازندران گیلان ماست، این سپیدی آید از جانهای پاک، برگرفته از دل پیران ماست، قرمز آن رنگ میهن دوستی، خون پاک اندر ره جانان ماست، شیر باشد مظهر قدرت عیان، یادگار از پارسی شیران ماست، نور میتابد کنون از پشت او، روشنی بخش دل یاران ماست، میکشیم با افتخار بر دوش خود، بچه ها این پرچم ایران ماست. درودی دارم گرم و صمیمانه از شرق امریکا به هموطنانم در سرتاسر گیتی. بهتاد جاودان هستم و با 94مین برنامه از سری برنامه‌های پگاه نیک‌اندیشی خدمت شما میرسم و در 25 دقیقه آینده، کمتر شاید 22 دقیقه آینده، سعی میکنم مطالبی در خور توجه شما تقدیمتون کنم. هفته قبل من برنامه اجرا کردم تحت عنوان کوروش کیست که بسیار مورد استقبال قرار گرفت. از داخل ایران نامه ها و ایمیل های زیاد داشتم، پیام های زیادی داشتم و تشکر کردن برای اینکه در جهت اطلاع فرهنگ نوین ایران تلاش میکنم و سعی میکنم که کوروش رو که قسمت بزرگی از فرهنگ ایران زمین هست به ملت ایران معرفی کنم. قبل از اینکه وارد مبحث بشم خواهش میکنم از کارگردان برنامه چند تا ویدیو فرستادم، این ویدیوها رو به شما نشون بدن تا بعد من به بحثم بپردازم. جناب کارگردان اگر که اون ویدیوها آماده است لطف کنید نشان بدید لطفا. درود بر آقای بهداد جاودان گرامی، هموطن بزرگوار و مبارزمان. پرچم زیبای شیر و خورشید تحویل گرفته شد. سپاسگزارم از شما و از زحمات بیدریق شما. درود بر شما. پاینده ایران، پاینده ایران. من کوروشم، زن زندگی آزادی، مرد میهن آبادی. من کوروشم، ما هستیم، ما هستیم. ما مگه چند نفر؟ درسته، ما هم کوروش. بگو بابا ما هم کوروشیم. درست، من کوروشم. اینجا آرامگاه داریوش کبیر پدر کوروش است. من کوروشم. من فرزند کوروشم، ما هستیم. من فرزند کوروشم، ما هستیم. سپاسگزارم از مهرتون. این برنامه رو من تقدیم میکنم به روح پرفتوح دختر ایران مهسا که 2 سال قبل با خون خودش، با جان خودش این نهضت بیداری رو در ملت ایران زنده نگه داشت و باعث شد که بزرگترین حرکت سیاسی وقت بر علیه این نظام پوسیده مذهبی و ارتجاعی به وجود بیاد. در روزهای آینده هم این حرکت ادامه خواهد داشت در خارج کشور، در تمام شهرهای مهم دنیا. برنامه هایی هست که من ایرانیان رو تشویق میکنم حتما در این برنامه ها شرکت کنند و یاد و نام مهسا رو زنده نگه دارن و تمام مهسا ها، البته مهسا تنها نیست، صدها و که چند هزار دختر و پسر در این
حرکت بزرگ در این جنبش بزرگ یا کشته شدن یا به زندان افتادن، شکنجه شدن، یا اینکه بدناشون لاش شد از این دست محبت الهی به قول آخوندها، ساچمه هایی که به بدن اینها زدن، به چشمه های اینها زدن، راحت هایی که به بدن اینها وارد کردن الاخر. محصا یه تبدیل به یک سمبول شد، چون واقعا بیگناه به دست دشخیمان این حکومت ضد مردمی و ضد انسانی کشته شد. بپردازم به بحثم، اون مپس کوروش کیست. در هفته قبل خدمت بینندگان و شنوندگان عزیز توضیح دادم که کوروش چرا در زمان خودش معروف شد و تا امروز نامش در جهان زنده مونده و جاودانه شده. شرح دادم که این موجود دوپا از روزی که در روی کره زمین به وجود آمد 4 مرحله رو طی میکنه. حتما این مراحل رو به خاطر بسپرید یا اگر دلتون میخواد یه جا یادداشت کنید. این یک متر، یک مقیاس در این انسان شناسی، و شما اگر این متر و مقیاس رو در دستتون داشته باشید، همراهتون داشته باشید، به هر کسی که برخورد میکنید چند دقیقه از رفتار و کردار اون رو ببینید و این متر رو روش بذارید، دقیقا میتونید بفهمید که قد این بابا چقدره. قد منظورم رشدش در این مراحل چارگانه. این مراحل اگر میخواد یادداشت کنید لطفاً بنویسید. مرحله 1 حیوانیت، مرحله 2 بشریت، مرحله 3 انسانیت، مرحله 4 آدمیت که فعلا از بحث ما خارجه و خیلی باش فاصله داریم. اما به این 3 مرحله بپردازیم. موجود دوپا وقتی روی زمین به حرکت افتاد، ابتدا مثل سایر حیوانات کاملا وحشی بود. هر کس برای خودش زندگی میکرد، هر خطری پیش میامد هر کس سعی میکرد خودش رو نجات بده. اگر یک غذایی گیر میآوردن، طعمه‌ای به دست میآوردن، سعی میکرد بیشتری رو با وحشیگری برای خودش ببره. اون که قوی تر بود بیشتر می برد، اون که ضعیف تر بود تو سرش می زدن و کمتر نصیبش می شد و الی آخر. این دوران دوران حیوانیت هست، یعنی این موجود دوپایی که الان هم تعداد زیادشون در جامعه وجود دارن، کسی که آزار دیگران براش هیچ ابایی نداره، هیچ مشکلی نداره، کسی که کشتن دیگران براش هیچ مسئله نیست، کسی که شما دیدید یک روباهی که میره مثلا میگم جوجه های اردک رو میگیره، یا یک گربهی که میره بچه های مرغ رو میگیره، جوجه های مرغ رو میگیره یا جوجه های گنجش رو میگیره، خب این هیچ رحم و مروتی نداره که، اصلا احساس لذت هم میکنه از این کار. و صدها نمونه دیگه از این نوع. اون کسی که یک حیوان دیگر رو آزار میده، خدای نکرده من قسم توهین به هیچ کس نیست، میگم خودم که به کسی بر نخوره، اگر من یک گربه ای روی دیوار میبینم، یواشکی میرم پنهان میشم و لذت میبرم از این که مثلا اپوش برم یه چوبی بزنم تو سر این گربه، یا یک سگی میبینم تو خیابون داره رد میشه و من یه سنگی برمیدارم به طرف اون پرتاب میکنم، لذت میبرم از این کار، یا حیوانات دیگر رو آزار میدم، بدون شک بدون شک من یک حیوانم و پستر. هر کسی تو جامعه این کار رو بکنه، مهم نیست آیت الله باشه، مهم نیست تحصیل کرده هاروارد باشه، مهم نیست یک انسان، یک فرد معمولی باشه، فرق نمیکنه. کسی که به خودش اجازه بده به حقوق دیگران تجاوز کنه و از این کار لذت ببره،
من این ویدئوی به دستم رسیده و دیدم یه جوونی تو یکی از این دانشگاه های ایران یه گربه اومده تو دانشگاه به این دانشگاه میپلکید. این همینطوری نزدیک گربه شد، یواشکی چنگ انداخت، دوم گربه رو گرفت، اینجوری چند دور گردوند و پرتاب کرد، بیچاره گربه رو 20 متر اونورتر. احتمال داره این دانشجو مثلا میگم علم هوافضا هم باشه، ولی یه حیوانه، ای از حیوان پستر. اون قولی که شما در قرآن شنیدید که همه میخوننش به قول معروف تلاوت میکنن ولی هیچ معنیشو نمیفهمن یا خودشونو به نفهمی میزنن، که میگه این گونه افراد کیان؟ این آیه قرآن میگه که چشمهایی به اینها دادیم با این چشما نمیبینن، گوشهایی به اینها دادیم با این گوشا نمیشنون، قلبهایی به اینها دادیم با این قلبها درک نمیکنن. اولئک کالانعام بل هم اضل، اینها حیواناتن چارپایانن بلکه پستر. این در انسان شناسی است، در شناخت این موجود دوها. خب بدونید این مبحث کاملا به کوروش، بعضی‌ها دارن سوال میکنن که آقا این چه ربطی به کوروش داره. عرض میکنم خدمتتون یه دقیقه دو دقیقه صبر داشته باشید میرسید. این مقدمه مبحثه، با اینکه وقت من بسیار کم است ولی مجبورم یک مقدمه بچینم تا به مؤخره برسم. خب بنابراین خودتون تو جامعه نگاه کنید، کسی که موقع غذا خوردن فقط به خودش فکر میکنه و غذای دیگران رو میبله، حق دیگران رو میخوره، این یک حیوانه بلکه پستر. کسی که حیوانات دیگر رو آزار میده یک حیوانه بلکه پستر. عرض کردم ممکنه کوچلواری باشه مثل من، ممکنه یک آیت الله باشه، فرق نمیکنه، ممکنه یک استاد دانشگاه باشه. وقتی که ادیان میاد در دوره بعد، یعنی دوره بشریت، میخواد یادداشت کنید دوره اول دوران حیوانیت بود که من میتونم ساعتها در مورد شرح بزنم، دوره دوم از این رشد و نمو و این موجود دوپا دوران بشریت. در دوران بشریت کسانی پیدا میشن به عنوان راهنما، به عنوان پیغمبر، هرچی اسمش میخواد بذارید. اینها میان یک سری قوانین برای جامعه وضع میکنن. حالا بعضی از این قوانین رو میگن آقا قانون جامعه است باید رعایت کنید به نام عرف، بعضی قوانین رو شرعیش میکنن که از خدا بترسید این کار نکنید الی آخر. اما به هر حال این قوانین وقتی وضع میشه، چه از طرف راهنمایان جامعه باشه چه از طرف کسانی که ادعای پیامبری دارن یا هرچی، نظر من فرد به خصوصی نیست، اینها در دوران بشریت که دوران دوم هست برای راهنمایی اون حیوانات این قوانین وضع میشه. در عرف با جریمه و ترسوندن از زندان و این چیزها مجبور میکنن که این قوانین رعایت بشه. در شهر با اینکه آقا اگه این کارا رو بکنی گناه کردی و به جهنم خواهی افتاد الی آخر، و اگر کار خوب بکنی به بهشت میری و این جوایز رو دریافت. یعنی با این ترفند سعی میکنن که اون حیوانات رو راهنمایی کنن. الان تمام کسانی که مثلا سگ، گربه یا توتی یا هر چیز دیگر رو تربیت میکنن در کنار یه شلاقی این دستشون دارن یا یه تناب محکمی که به گردن طرف میبندن، در کنار اون یه چیزی هم دارن دستشون، مثلا به اسب یه تیکه هویج میدن یا به توتی دونه مثلا پسته میدن یا به گربه و سگ در حال تربیتش مثلا یه چیزی وقتی کار درستی میکنه یه چیزی دهنش میذارن. معلمینی که اینها رو تربیت میکنن حتما دیدید در فیلم ها و الاخر. بنابراین این کسانی که در دوران بشریت میان و سعی میکنن که راهنمایی بکنن این افراد رو،
این حیوانات رو، اینا رو بهشون میگن پیغمبر یا راهنما یا هر چیز. اینا مال دوران بشریته. یک دلیل و یک علتی که بعد از اون دیگه پیامبر نیامد این بود که جوامع وارد دوران انسانیت شدن، دوران سوم. دوران سوم از ترقی و تمدن. اروپا تازه مثلا میگم 100 سال 200 سال وارد دوران انسانیت شده، یا امریکا یا کشورهای پیشرفته مثل اینها که میبینید در کنار اون اولا قواعد شرعی رو گذاشتن کنار، یعنی آقا تو بخوای یه چیزی رو اعتقاد داشته باش داشته باش، به خودت مربوطه. جامعه میخوای زندگی کنی باید با قوانین جامعه رفتار کنی، در کنار جرائم سخت این حق رو، این شانس رو به تو میدن که در یک جامعه مترقی زندگی کنی. وقتی اون قوانین رو بشکنی به شدت باید برخورد میکنن در همین جامعه آزاد. خب جامعه انسانی چگونه است؟ چه افرادی به این حال انسانی میرسن؟ کسانی که در دوران بشریت تعلیم و تربیت میبینن از اون حال حیوانی کاملا خارج میشن، بعد این قوانین شرعی و عرفی رو میفهمند، نه از روی ترس. من دزدی نمی کنم چون که ممکنه خدا مثلا اون دنیا بزنه، نه، یک انسان اینجوری فکر نمی کنه. یک انسان فهمیده که دزدیدن کار خلافی، کار اشتباهیه، چیزی که مال من نیست من نباید بردارم، به حق دیگری نباید تجاوز کنم. یک انسان، من میتونم ساعتها در مورد خصال شهر بدم، یک انسان ساعت 12 شب اینجا داره رانندگی میکنه، میرسه توی خیابونی که اصلا یک نفرم پرنده پر نمیزنه، میرسه به یک استاپ ساین وای میسته، این برای نگاه میکنه، اون برای نگاه میکنه، بعد میره راهش. اون حیوانه با عرض پوزش، متاسفانه در ایران الان بسیار اتفاق میفته، روز روشن ساعت 11 صبح میرسه به چراغ قرمز، از اون برم داره کلی ماشین میاد، بازم چراغ قرمز رو رد میکنه. جنگل چجوریه؟ بنابراین تشخیص اینه که حیوان کیه، بشر کیه و انسان کیه به راحتی با این متری که دستتون میدم مشخص میشه. خب حالا اتفاقی که میفته اینه که از اینجا بس مربوط میشه به کوروش. در دورهایی مثلا میگم در دوران حیوانیت یه بشر پیدا میشه که از اونهای دیگه جلوتره، اون میشه کی؟ اون میشه گلدار، اون میشه راهنما. به این خاطر هست که در تمام ادیان میبینید که صحبت از این میکنه که صحبت از رمه میکنه، صحبت از این میکنه که گوسفندان رو راهنمایی میکنه، چون واقعیتش همینه. اون یه چوپانه، یه بهش میگن بشر، که یه عده با عرض پوزش حیوان رو دستش میدن، حیوان صفت دستش میدن که اینها با چوب حالا میبرشون چرا برشون میگردونه. خب خیلی هم مواظبشونه، نگران سلامتیشون هم هست، همه چی. اما یه نفر هست که به اون حد رسیده. تفاوت یک چوپان با یک گوسفند چیه؟ فکر کنید، دیگه چوپانه میدونه چجوری اداره کنه این گله رو. مطمئن باشید اگه گوسفند به اون حد از دانش برسه، چوپانه رو میندازه زیر دست خودش، اون راهنمایی میکنه. یک اسب از من و شما بسیار قوی تره، بسیار چالاک تره، بسیار تندروتره، بسیار هم باهوشه. اما یه بشر عقل و دانش و شعور و معرفتش از این اسب بیشتره، اسب حیوان این بشره. به همین خاطر است که بشره میتونه زین بذاره پشت اون و سواری ازش بگیره. اگر عقل اسب اونجا برسه، مطمئن باشید اون زین میذاره رو دست، بارش میذاره پشت ما و ما رو مجبور میکنه که بارشو ببریم.
اگر دانشش، عقل، شعورش از ما بیشتر بشه. بنابراین تفاوت رو احساس میکنید، حیوان، بشر، انسان. انسان به علم و دانش معتقد، نه به خرافات رو میدید. انسان به آزادی معتقد، آزادی دیگران رو سرد نمیکنه. ببینید حتی این بشره نمیتونه این کار رو کنه، آزادی بسیاری رو سرد کردن پیامبران. آقا به تو چه که یه نفر دیگه مثلا آینش اینطوریه یا اونطوریه، چجوری خدا رو پرستش میکنه؟ ابراهیم به تو چه که بری این سنگا رو بشکنی؟ اگر راست میگه بهشون دانش بده، معرفت بده، ولی چون نداره مجبورشون میکنه. آقا شما نمیفهمید، بنابراین باید بزنم همه بتاتون رو خورد کنم. و الی آخر، خب وقت من کم هست. چه اتفاقی افتاد؟ در دورهای استثناهایی پیدا میشن که بسیار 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 جلوتر از زمان و مکان خودشون هست. همون طوری که در دوران حیوانیت یکی پیدا میشه که میشه چوپان، میشه صاحب گله، میشه راهنما، میشه پیامبر، همون طور هم در دوران بشریت کسانی پیدا میشن که میتونن 100 تا بشر رو، 1000 تا بشر رو راهنمایی کنن، مثل همون گله. چرا؟ چون دانششون، شعورشون، معرفتشون، فرهنگشون بسیار بسیار بالاتر از اون بشره هست. به اینها میگن انسان. کوروش که بود؟ کوروش در زمانی که جهان در حیوانیت مطلق بود، در وحشیگری و ددمنشی کامل بود، کوروش آمد و مثل یک انسان رفتار کرد. علت ماندگاریش در تاریخ، علتی که الان تمام کشورها اون رو به رسمیت میشناسن و منشورش رو در سازمان ملل گذاشتن و در تمام دنیا تدریس میکنن، و این حکومت امریکا بر مبنای دانش کوروش بنیاد گذاشته شد. ملت ایران چیزی، کاری که کوروش در اون زمان کرد بهترین جمهوری بود، پادشاهی نبود، کار کوروش جمهوری مطلق بود. جمهوری چی؟ یعنی رأی مردم. آقا این منطقه، این مردم، این فرد رو انتخاب کردن. فقط بهش میگفتش که آقا تو منطقه خودت ظلم و جور نباید باشه، باید آزاد باشن مردم. هر دینی دارن آزادن، هر زبانی دارن آزادن، هر طور دلشون میخواد رفتار کنن، به شرط اینکه مزاحم کسی دیگه نباشن. به آزادی معتقد، به دانش معتقد بود. من ساعتها احتیاج دارم که در مورد رفتار و منش کوروش صحبت کنم. ببینید من 2 دقیقه دیگه وقت دارم، یه نکته کوچیک براتون بگم. تازه کشورهای پیشرفته، ملت ایران 50-60 سال فهمیدن باید بیمه باشه، حالا بیمه های اجتماعی، بیمه های درمانی یا هر چیز دیگه. کوروش 2500 سال قبل، تقریبا 2600 سال قبل، برای سرزمین خودش بیمه قائل شد. اینو رو سنگ نوشته های تخت جمشید نوشتن. تازه زنان امریکا که پیشرفته ترین کشوره، مثلا میگم 50 ساله که این حق براشون قائل شدن که آقا موقع حاملگی شما میتونید 2 ماه مرخصی بگیری، 1 ماه قبل زایمان، 1 ماه بعد زایمان. کوروش این رو 2500 سال قبل برای زنان ایران قائل شد، زنانی که در کنار مردان کار میکردن، بیمه برای اونا به وجود آورد که اگر در حال کار زخمی شدن یا از کار افتادن یا مریض شدن، حقوقشون پرداخت بشه. ببینید اصول انسانی در دوران حیوانیت. به این دلیل بود که کوروش معروف شد. به این دلیل بود. من میگم ساعتها احتیاج دارم که به این بحث ادامه بدم و این کار خواهم کرد. متاسفانه وقت من الان تمام هست و باید ازتون خداحافظی کنم، اما به شما قول میدم که در روزهای یعنی در هفته های آینده هم به این مبحث ادامه بدم. هر گونه سوالی دارید، هر گونه انتقادی دارید، من در خدمت شما هستم
و میتونید در اینستاگرام، در دو تا اکانت دارم، هر دوش به اسم خودم، و در یوتیوب هستم، در تلگرام هستم، در شبکه اکس هستم و فیسبوک، همه جا هستم و میتونید به من پیام بدید. با کمال میل در خدمتتون هستم و هر کاری از دستم برمیاد برای ایرانی و برای نوع بشر انجام خواهم داد. سپاسگزارم از مهر شما. برافراشته باد پرچم سرنگ شیر و خورشید ایران و پاینده ایران عزیز ما. ما هستیم. سپاسگزارم.